این از اون ببین چقدر به هم نزدیکن، یعنی در حد 30 سانتی متر به هم نزدیکن. شور ایرانی اینجوریه که بخوای چیکار، میخوای چیکار، ببین چه بی شرفیه، میگه میخوای چیکار، داری میمیری، 5 سال دیگه بیشتر زنده نیستی. این دکتر ایرانه. این یه نم نمی مثل این که داره بارون میاد، نمیدونم چه خبره، امروز بالاخره قراره بارون بیاد یا نیاد. بذار پشت این عوضی گاو نیسان بریم کنار، حالم به هم میخوره. نکبت، هیچ وقت دست اینا خلاص نمیشیم، نه پیکان خلاص میشیم، نه پراید، نه این ولش کن، who the hell cares. فعلا که از دست هوندا 125 نتونستیم خلاص بشیم، چه برسه به اینا. آره آقا چقدر خبرهای باحالیه، خاورمیانه است دیگه، همه دیگه دارن تو هم دیگه میلولن، بم میندازه رو سر اون یکی، اون یکی میندازه رو اون سر اون یکی، یکی طرف اینو میگیره، یکی طرف اونو میگیره، اما واقعیت اینه که طرف هیچ کسی نمیشه گرفت این وسط. یعنی منطقه خاورمیانه همیشه اینجوری بوده، با طرف کی رو میخوای بگیری؟ میخوای طرف اسرائیل بگیری که مثلا میگی که من آقا 5000 سال پیش اینجا بودم؟ خب بودی که بودی، چه میدونم 10000 سال پیش ممکنه چه میدونم یکی سی قبل از تو اینجا بوده، هر جای دیگه. زهر مار از اون ته داره میاد در من بوغ میزنه، من باید برم کنار. این بچه رو نگاه کن داره منو چطوری نگاه میکنه، بذار یه ذره دنبالش کنیم. بیچاره طفلی لای بابا ننه بیشورش داره له میشه، بعد داره من رو نگاه میکنه، ای هورا من رو نگاه کن. دست برش تکون میدم، تعجب میکنه. آره منطقه خاورمیانه همچی چیزیه، یه همچین بچه های این وسط فلج بیشن. اما دلت هم نگران نباشه، چون مشکلات که توی خاورمیانه هست ژنتیکیه، یعنی اینجوری نیستش که فکر کنی حالا مثلا چی میگم بچه ها رو نکشین، زنا رو بکشین، زنا رو نکشین، نمیدونم فقط مردا رو بکشین. خب مردا کجا اومدن؟ فکر کنم مثلا از زیر تخمه چی میگن کفتر بیرون اومدن. بعد هر کسی هم توقع خودشو داره دیگه، یعنی همه میگن که مال بدیم به من، بدیم به من. عکسای این فلسطینیا رو نگاه میکردم مثلا تو صف وایسادن، توقع چی میگن اعانه داشتن از کجا؟ از سازمان ملل، از این ور از اون ور. بعد میدونی چند صد میلیون دلار، حالا من نمیدونم دقیقاً چه موقعی، چون همجوری نمیتونم آمار الکی بدم، ولی خود میتونی سرچ بکنی که چه مقدار میلیون دلار از انواع اقسام کشورهای مختلف میگیرن، از سازمان ملل گرفته تا آمریکا و غیره و زالک میگیرن. بعد چقدر بهشون کمک های غیر نقدی میشه که مثلا میتونن موقعیت داشته باشن تا با اون یه زندگیشون سر و سامون بدن. بعد به جاش رفتن تونل زدن زیر شهر، تونل زدن، چه تونلایی هم زدن، نه اینکه فکر کنی مثلا چی میگن چاه مغنی سازی و این حرفا، یعنی واقعا رفتن یه تونل حرفه‌ایه، چه میگن از تونلای ما بهتر، از اینجا تا شمال، ما از اینجا تا شمال و تو این دولتی که اصلا هستیم اسرائیل هم نداریم، هنوز نتونستیم یه دونه تونل بزنیم از اینجا تا شمال، آزاد راه درست بکنیم، یه جاده کوفت زهرماری درست بکنیم، خاک تو سرمون. بعد وقت حماس رفته زیر شهر، اونم نه یه دونه تونل، سردر گذاشته بودن. یعنی واقعا ببین چقدر احمقن اینا، بابت تونلاشون سردر گذاشته بودن. بعد چه تونلای حرفه‌ای برداشتن درست کردن، توش اتاق هم دارن، اتاق نماز خواب، چنگ نماز خونه، اتاق خواب، چند طبقه زدن زیر زمین. خونه از خونه من بهتره که، از جایی که من زندگی میکنم صدها برابر بهتره، امنیتش هم بیشتره. حتی با بمبای اسرائیل هم امنیتش بیشتره. بعد anyway آره رفتن اونجا برداشتن چیز زدن، یه همچی کاری کردن. بعد آره وقت این میگن که مثلا سیمانا و کانکریت هایی که مثلا حالا اون کشور، من نمیدونم دقیقا کی به اینا داده، ولی حالا فرض کن مثلا خود دولت اسرائیل به اینا داده که بردارن مثلا باشه یه مدرسه بسازن، یه بیمارستانی بسازن، یه جایی رو افتتاح بکنن که به یه دردی بخوره. به جاش همه رفتن زیر زمین ساخت، تونل زدن، بعد لوله های فاضلاب رو کندن، باهاش راکت درست کردن.
این چیزا هم هستش که به اصطلاح میگن روشنایی بین شهری، مثل همین لامپایی که الان داری میبینی بین شهری، با اینا هم ورداشتن چیز درست کردن، کله توکونه درست کردن، با همین راکت رو شوت میکنن این ور اونور پرتاب میکنن. خلاصه وقت اینقدر احمقن که بابا آخه تو هم میخوای آخه ببین، یعنی تو اگه تو طرفدار چیزم باشی، حماس هم باشی، خب بابا جون تو وقتی میخوای احمق جون وقتی تو میخوای حمله بکنی، خب بعد یه نقشه بعدش داشته باشی، بعدش میخوای چیکار بکنی؟ مثلا مثل اینونه که من یه دونه مش بزنم تو صورت یه نفری، بعد انتظار داشته باشم خب اون همینجا وایس منو نگاه بکنه؟ اونم کی؟ یا آدم عوضی که همیشه 50 سال 70 سال من باهاش مشکل دارم. خب تو پیش خودت چه فکری کردی؟ یعنی برای خودت اصلا، من اصلا راجع به فلسطینی‌ها نمیگم، حتی به حماس بیشور برای خودش هم فکری نکرده، همینجور رهبراش اینور اونور افتادن، آویزون افتادن التماس میکنن که بابا به ما حمله نکنین، یالا چیز بدین، چی میگن سیزفایر، میگن چی فارسیش چی میشه، آره سیزفایر بدین این حرفا، نمیدونم آتش بس بدین و با ما مذاکره بکنین. خب مردی که تو اگه میخوای بجنگی، چی میگن ضرب المثل آمریکایی بود چیه، میگه که مثلا وقتی یه تیر زدی به یه خرسی یا یه شیری، مطمئن بشو حتما خرسه و شیره مردن، بعد برو نزدیکش یا فرار بکن یا حرکتی بکن. وقتی هنوز مطمئن نشدی تکون نخور، خب اون خرس زخمی میاد پدرتو در میاره دیگه، بعد فکرشو بکنی، خودت این که تصمیمو گرفتی، کسی زورت نکردی، یعنی بعد استراتژی تا این حد داشته باشی. بعد هیچی اصلا تو این فکر نکردن، باز خودشون بلند شدن رفتن حمله کردن، بعد گفتن که آره دیگه این هم هیچ کس هم با ما حمله نمیکنه. این بیشورا رو میبینی هر جفتشون، ببین چقدر، یعنی مثلا فکر میکنه به خاطر یک ثانیه این از اون، ببین چقدر به هم نزدیکن، یعنی در حد 30 سانتی متر به هم نزدیکن. شور ایرانی اینجوری ها 30 سانتی متر دارن با هم دیگه سبقت میگیرن که چی بشه. مثلا فرض کنی یکی از اون یکی یک ثانیه زودتر میرسه تو ترافیک، جلو چیه؟ جلو ترافیکه، خبری نیست، حالا سبقت گرفتی که گرفتی، 30 سانتی متر سبقت گرفتی، خاک تو اون سرت کنن. anyway آره دکتر ماما گفته که بیخیال شو، مریض بودم چند روز اینورم و همش بستری بودم، هرچی پول داریم خرج دکتر دعوا و فران و امارای یا سیتی اسکن و کوفت زهرمار میکنیم و دکتر قد بوز شعور نداره. مثلا فرض کن رفتم بیمارستان، بعد کارت چیزش و کارت ویزیتش رو به من میده، میگه بیا مطبم، بیا مطبم، چون مطبش مثلا 200 تومن چیز میگیره ویزیت میگیره، اما مثلا بیمارستان 30 تومن ویزیت میگیره. انقدر بیشرفه که مثلا میخواد منو بکشینه تا چیز، تا اونجا بیام بهش پول بدم. واسه من بوق میزنی، من واسه تو بوق میزنم. anyway آره هیچی دیگه، دکترام میگن که هیچی دیگه، داری فلج میشی و این حرفا، دست چپ و راست هم کلن عصب شکار افتاده، تویچ میکنه، همون بیماری که استیو هاکینز چیز انگلیسی گرفته بود ما هم داریم میگیریم، بهش میگن ALS، بعد کلن فلج میشیم و میمیریم. حالا دکتر بیشرف به من ساعتی 1:30 شب میگم مثلا آزمایش رو بنویس، میگه بخوای چیکار، میخوای چیکار، ببین چه بیشرفیه، میگه میخوای چیکار، داری میمیری، 5 سال دیگه بیشتر زنده نیستی. این دکتر ایرانه، این دکتر بیشرف ایرانه، دارم بهش پول میدم، ویزیتش، پول ویزیتش دارم من میدم، ساعت 1:30 شبه، بعد به جای این که مثلا فرض کن این قسم دکتری خورده که مثلا به فکر بیماران باشه، بعد این بیشرف داره به من میگه که داری میمیری، داری میمیری، میخوای چیکار، آزمایش میخوای چیکار. خیلی باله، یعنی زندگی تمام عمرمون تو این کثافت گذشت دیگه، هر جا همه جاش همینجوره، عراقش هم بری همینجوره، چی میگن عربستان سعودی بری همینجوره، مردم خاورمیانه اصلا ژنتیکی مثل این که یه جورایی دیوانن، مسیحیش دیوونه است، مسلمونش دیوونه است، اونی که لایک هم هست اونم یه جور دیگه دیوونه است. بعد همشون توی حبابای تفکرهای خودشون دارن با همدیگه زندگی میکنن، از همدیگه هم سبقت میگیرن، فکر میکنن زرنگی میکنن، مثل همینه که الان دارن از بغل من رد میشن، مسابقه است، بریم بریم زود میرسیم، بریم زودتر میرسیم، به چی زودتر میرسیم، آخرش همه تو میری زیر خاک بدون اینکه بفهمین اصلا برای چی خلق شدین.
anyway آره الکی زدم بیرون، هوا هم خونه که باد میزنه به تنمون، داریم گخ میکنیم. چند روز دیگه هم هوا سردتر میشه دیگه، اصلا نمیشه بیرون اومد. چند تا قطره بارون داره همجوری الکی میفته رو تنم، ولی خب فکر نمیکنم بارونی بیاد تو این شهر کثافت با این همه ماشین. فکر کنیم چیز میاد، بارون میاد. خبرگزاری ها هنوز زمستون نشده ورم دارن خبرهای چیز میذارن، ضد موتور میذارن، مثلا میگن آلودگی موتورسیکلت ها تمام تهران را چیز کرده، جولان موتورسیکلت ها، سرچ کن تو اینترنت جولان موتورسیکلت، سرچش کن ببین چند تا عکس میبینی، دقیقا همین عبارت مال خبرگزاری های ایرانه. اما جالب اینجاست که به قدری ماشینا توی پیاده رو پارک کردن حتی صدای پلیس ایران بیشرف هم در اومده که بابا دیگه نرین انقدر تو پیاده رو پارک بکنی، که الان تازه بعد این همه سال طرح گذاشتن که مثلا مقابله بکنن با ماشینایی که تو پیاده رو هستن، ولی فکر کنی که کی اینا رو پارک میکنه؟ خود اون پلیس بیشرف هم میره تو پیاده رو پارک میکنه، جایی نیست، به خاطر اینکه بیشورا ماشینا رو همینجوری دارن فرت فرت میدن بیرون. تازه قرار سال بعدم چی میگن؟ میگن میخوان 70% حقوقا رو اضافه بکنن، حقوق کارمندا رو. بعد جالب اینجاست که بیشتر کارمندا کیا هستن؟ طرفدارای دولتن، دولت برای اینکه طرفدارش راضی نگه داره حقوقاشون میبره بالا، اصلا کارمند لازم ندارن. یعنی تو برو توی دبیرخونه های ایرانی، مثلا فرض کن توی اداره همینجا، فرض کن یه دونه ببین سیم کارت داره اینجا هم واسه خوش اداره است، اینم هم واسه خوش اداره است، تو اینا باور کن اصلا 100 نفر 200 نفر الکی نشستن دارن حقوق میگیرن، 20 میلیون نفر 20 میلیون تومان ماهی 20 میلیون تومان دارن الکی حقوق میگیرن، هیچ کاری، یعنی واقعا هیچ کاری. اصلا تو بگی این چی میگن ماتحت محترمش رو تکون بده یه غلطی بکنه، تلفن میزنی تلفنتو جواب نمیدن، اصلا معلومه تو این اداره چه خبره. بعد بازرسیش میری از اون بدتر، من بازرسی بانک سپه رفتم که مال خود ارتش بیشرفه، رفتم تو بازرسیش میبینم مرد که پاشو گذاشته بود رو میز نشسته بود داشت با موبایلشون بازی میکردن. این بازرسیه. بعد فکر میکنی که مثلا به خاطر چی دارن اینجوری میکنن؟ یعنی مشکلی تو بانک سپه نیست؟ نه، به خاطر اینکه اصلا براشون مهم نیست. بعد بازرسی هدفش این نیستش که از تو استنتاخ بکنه، از فقط ساخته شده برای اینکه مدافع بانک باشه، نه برای اینکه، یعنی برای منافع بانک ساخته شده، نه برای منافع مردم. حالا فقط یه نمونه است، یعنی بازرسی و این سیستم‌های اداری مثل مافیا میمونن، از همدیگه تعریف میکنن، از همدیگه چیز میکنن، تمجید میکنن، طرف همدیگه هستن، از یکی میخوای شکایت بکنی میرن تازه ازت چیز میکنن، به سلابت میکشین که اصلا چطور جرأت کردی که اصلا شکایت بکنی، کی هستی تو و چی کاره هستی و فلان و بهمان. جر نمیکن داره لیوان میفروشه. لیوان فرانسوی، آره لیوان فرانسوی. تو هم باورت بشه حتما از خود پاریس اومده. آره anyway، آره خیلی باحاله. حالا دولت قراره این جمعیت طرفدارای خوش زیاد بکنه، چی اصلا؟ به خاطر اینکه آشوب نکنن، به خاطر اینکه سر صدا نکنن، برای اینکه صداشون بخوابه، یه ماشین قسطی بهشون بدین، یه دونه چه میدونم زمین بهشون بدین توی چه میدونم یه شهرکی که تازه ساختن توی چه میدونم ربات کریم پشت اسلام شهری، برن همونجا به تمرگن زندگی بکنن و این حرفا. بعد فردا هم که اگرم اتفاقی چیزی شد همشون رو سیخ میکنیم، ردیف میکنیم، یه رزمایشی چیز میکنیم، بودجه رزمایشش هم از عامه مردم میگیریم، به جای اینکه به چی میگن به مردم فقیر کمک کنیم. اینجا رو نگاه کن ببین جولان موتورا، اینا همشون موتورن ها، اشتباه نکن اینا ماشین نیستن، چشمات اشتباه میبینه، اینا موتورن، این که میگن جولانگاه موتورا، اینا ببین این موتورا رو نگاه کن، ببین چه موتورای کوچولو کوچولو، یعنی دو تا کوچولو رو نگاه کن موتورن، تو دهات ما اینا به اینا میگن موتور. آره جولانگاه موتور سوار تو ایران اینجوریه. آره که این وقت طرفدارای دولت بیشتر بشه، بعد بودجه رزمایش هم بهشون میدن، هر دفعه بلند میشن میرن یه رزمایش بکنن که وقت بودجه بعدیشون تمدید بشه، وگرنه خرجش نکنن میگن که آقا خرج نکردی.
الان صبح تا شب فقط اخبار ایران نگاه بکنی همش رزمایشه، رزمایش همه چی، رزمایش خبر مرگ، رزمایش درد، رزمایش کوفت و مرض، اثر بیکاری علافی. رفتم آخه پیش دوتا نونوا وایساده بودم، گفتم آخه این پلیس ها سر چرا سر چهارا وایسادن، این همه پلیس برای چی وایساده؟ گفت از سر بیکاریه دیگه، پلیس اضافه دارم میان اینجا وای میسونم. ولی وقتی زنگ میزنی یعنی واقعا به طرف احتیاج داری، یعنی واقعا بهت کمک بکنه. مثلا فرض کن تو یک کسی بهت حمله میکنه، پلیس صبر میکنه، صبر کنه 45 دقیقه، اگه زنده موندی خودت با دست و پای خودت زنده موندی که هیچی، میرسه سر صحنه بعد یه صفحه برای جفنگ، واقعا جفنگ چیز مینویسه، عراجیف مینویسه به اسم اظهاریه، بعد میگه امضا کن، بعد میده دستت میگه برو خودت شکایت کن. حالا تو برو شکایت کن، برو اگه تونستی شکایت کن، برو چی میگن دو سال سه سال علیکی تو دادسرا با این وکیلای شالتان بیشرف این ورانور سر به دومونن دادسرای بیشرف، تازه مسخرت میکنی که اصلا برای چی اومدی شکایت، میگه بابا ولش کن برو پیکارت رضایت بده و این حرفا، خودت به غلط کردن میافتی. اما سر چهار آوای میستم مثلا جیست میگیرم، میگن که اقتدار داشته باشیم، اقتدار ملی، اقتدار دولتی بوده النوز من. ببین چه زمین وسیعه اینجا، این مال کیه؟ مال شهرداریه، مال کیه؟ نه واقعا این همه زمین همجور وسط شهر مونده مال کیه؟ من بعض وقت برام سوال میشه که مثلا اینجا این خونه مال کیه؟ این زمین مال کیه؟ این ساختمون کی ساخته؟ با چه فکری ساخته؟ بعد قرار بوده که چی بشه، یعنی قبل از این چی بوده، مثلا زمان شاه چی بوده، زمان چی میگن، شاید اصلا خسرو فرویز مثلا چی میگن یه شاهی یه خری از اینجا، از همینجا که من الان دارم رد میشم شاید یه خری از اینجا یه زمانی رد شده هزار سال پیش، کس چه میدونه، شاید اولاغ مشرحیم اینجا مرده مثلا این زیرش، مثلا شاید همینجا که همین جاده‌ای که من الان دارم میرم زیرش مثلا تو عمق چه میدونم 100 متری مثلا اگه زمینو بکنی گنجینه‌ای وجود داشته باشه، طلایی وجود داشته باشه، دفینه‌ای چیزی وجود داشته باشه، کسی چه میدونه چه خبره توی این مملکت، کسی هم به تو نمیگه، برای کسی هم مهم نیست، یعنی اونایی هم که میدونیم برامون مهم نیست، چه برسه به اونایی که نمیدونیم. anyway زیاد نمیخوام رجز بخونم، هوا سرده میزنه به عصبم، بعد تمام گردن مردنم هم درد میکنه، یعنی دکتر وقتی که چیز میشه LAS چیز بیماریش پیشرفت میکنه تمام ماهیچه‌هات فلج میشه، بعد دیگه کلن اصلا نمیتونی از جا تکون بخوری. منم دیگه دارم به اون مرحله ها نزدیک میشم، گردنم به شدت درد میگیره، بعد تمام ماهیچه‌ام توییچه، یعنی تکون میخوره، میلرزه بدون اینکه مثلا همینجوری که نشستم، بعد داره افت ماهیچه پیدا کردم، یعنی موتور رو نمیتونم روی جک بذارم، اینقدر بهم فشار میاد، اینقدر ضعیف شدم، مثلا دو سوم ماهیچه‌ام از بین رفته، وزنم به شدت پایین اومده. ولی خب دیگه بعد زندگی کرد دیگه، فکر میکنی که مثلا بشینم کنار روزه بخونم مثل بقیه مردم خاورمیانه که همیشه دستشون به این یه کسی آویزونه، یا الله یا ام آمریکا به ما کمک کن، یه دم میگن یا امام فلان به ما کمک کن، هر کسی از یه کسی کمک بخواد، نگاهشون به زندگی عیناً مثل همه. حالا تو ممکنه یه دفعه طرفدار اینوری باشی یه طرفدار اونوری باشی، ولی عملا نگاهت یکیه، همیشه از دیگران انتظار داری بیان زیر پر بالتو بگیرن. هیچ کس نیومده به من تو تمام زندگیم از وقتی که بچه بودم کمک بهم بکنه، از بچه که بودم یعنی فسخلی بودم کار میکردم، تا الان که دارم کار میکنم، پدرم هم مریضه توی خونه الان نشسته، اونم نمیتونم این ور اونور ببرمش، بعد اونم دکتر این ور اونور ببره، حالا خودم داره مریض میشم فلج میشم، توی این فکر هستم که مثلا اونو کجا ببرم، خونه سالمندانی ببرم کجا ببرم تا قبل از که بمیرم، بعد دکتر هارومزاده بیشرف ایرانی به من میگه که 5 سال بیشتر زنده نیستی. این کدوم دیونه خونه ای داریم زندگی میکنیم، صبح تا شب هم خبر مرگ، خبر بدبختی، خبر گرونی، خبر کوفت، خبر زهرمار، از همه ور هست، نه اینکه فقط از یه طرف و از دو طرف، از همه ور، داخل خارج، از همسایه، از کوفت، درد، مرض، هیچ کس هم نمیخواد به این وسط چیز بکنه، یعنی همون تو بیمارستان توی داروخانه
یه پیرمرده بود یهو قات زد و داد میزد، میگفتش که با هم 5 سال، من 5 سال ترکی میگفت، میگفت من 5 سال چیز بودم، جبهه بودم، حالا بعد قرصامو آزاد بگیرم، این چه وضعشه، این چه فلانیه، این چه بهمانیه. بعد میدونی مرد حدس بزن اون داروخانه یه چی بهش گفت؟ گفت بودی که بودی، به من چه؟ به همین راحتی. باورت میشه؟ بودی که بودی. بعد جالب اینجاست که توی آمریکا، حالا مثلا ما هی میگیم آمریکایی‌ها فلان اصلا لایکن و بهمان و اصلا مروت ندارن و چی میگن بیرحمن و فلانن و این حرفا، اما چی میگن اگه یه نفرشون چی میگن رفته باشه جبهه‌ای، حالا تازه اون جبهه‌ای نرفتن که مثل مال ما باشه، یعنی دفاع مقدسی چی میگن تقدسی درش نبوده، جنگ ملی داشتن، جنگ آرمانی داشتن، بعد به طرف مثلا همچی کمکی میکنن، چی میگن اگه تو قهوه خونه جایی برن بفهمن که مثلا طرف چی میگن ارتشی، پیشکسوت ارتشیه، یا مثلا قبلا حالا توی زمانی توی جنگی چیزی بوده، عراقی بوده، افغانستانی بوده، همچین ازش چیز میکنن، حمایت میکنن. اما اون بیشرفایی که تو داروخانه بودن، کل داروی اون پیرمرده 50,000 تومان بیشتر نبود، یعنی واقعا 50,000 تومان بیشتر نبود، چون داروی چیز بود، داروی خاصی نبود، داروی قلب قند خونش بود، یعنی متفورمین میخواست مثلا بخوره، 50,000 تومان یه متفورمین، آقا یه بسته بگیر براش بده بره پیکارش تا لاقل صداش بخوابه، حتی اگه تو خوشت هم نیاد بذار اینجوری چی میگن خودت چیز نشی، مثلا پیش خودت یه احساس بهتری بکنی. 50,000 تومان هم الان چیزی نیست، پول بیسکویته. 50,000 تومان الان مگه چیزیه که مثلا فکر کنی هزینه یه فلانیه. اما انقدر مردم بیشرف شدن هیچ کس کمکش نکرد. تازه اونجا داروخانه هم مال ارتش بود، بیمارستان هم مال ارتش بود، یعنی همه اونا مال کسایی بودن که خودشون باید از همدیگه طرفداری بکنن، آخرین چی میگن پشوانه همدیگه هستن، اما قد سگ برای همدیگه اهمیت قائل نمیشدن. توی همچین جامعه زندگی میکنی. من دیگه بچگی یا فهمیدم طرفدار چی میگن طرفام کیا هستن، وقتی میام تو اینترنت میخونم دیگه، کامنده مردم بیشعور رو میبینن دیگه، مردم عقده‌ای میان تو اینترنت شروع میکنن، فقط اصلا نمیگم من اصلا نمیگم من نظرم مخالفه، فقط فوش میده، یعنی اصلا حتی به خودش زحمت نمیده یه تایپ بکنه بگه مثلا چه مرگمه، همینجوری بی مقدمه از اول تا آخر فقط فوش میده. بذار کمرم درد بکنه، اینجا وای نستیم، بذار بریم ولش کن، چون این بغلم وایستده بود داشت نگاه میکرد، دوربین داره نگاه میکنه، نمیخوام مردم بفهمن دوربین دارم. anyway آره هیچی، بذار تمومش بکنم. Have a good one. نمیدونم دفعه بعد میتونم دوباره ولاگ بکنم، نمیدونم اصلا میتونم موتور سواری بکنم، نمیدونم اصلا هوا چقدر سرد میشه، نمیدونم زندگی چه تقدیری داره، این مملکت اصلا معلوم نیست، این دنیا معلوم نیست اصلا چه خبره، همه چه دست آدم در رفته، هیچ تصمیمی نمیشه گرفت. یکی از دلایلی که مردم هر روز دارن با همدیگه رقابت میکنن به خاطر این احساس پوچیه که نمیدونم فرداشون چی میشه. اما غروب خورشید همیشه نگاه بکن، مثل این خورشیدی که الان داره اینجا غروب میکنه، خورشید از یه طرف میاد از یه طرف دیگه میره، حداقل تا چند میلیون سال دیگه به ما که اینجوری گفتن که قرار هنوز ادامه بده این حرکتشو، تا زمانی که فعلا خورشید داره غروب میکنه و طلوع میکنه فعلا بذار زندگی کنیم، تا اون وقتی که زنده هستیم بذار زندگی کنیم، تا اونجا که میتونیم زندگی کنیم آدم باشیم و زندگی کنیم، نه بیشور و نفهم باشیم، نه خر باشیم، نه اسرائیل باشیم، نه فلسطین باشیم، آدم باشیم. Have a good one. Thanks for watching. Peace out. Thank you.